مردک چو کاری یافته بوزا اگه بیوی چی خیلی گو کرد یافته بوزا خیلی نگاه کنو با بوزا گو بکنی با خیلی نگاه بکنی گاه بزنی زبان درست گاه بزنی ای خدای من گم کردم بوزا گم کنی با در کلی من بزنی با خیلی یکی گفتم شوخی کردم کی یکی نخواه من همین چند روزی در نه عدی نه دست بود بوزا کودگاش من شوخی میکنم با من چیکار کنم من گناهگارم کدامی خانم بوزا همین زیاده آمد دیدو منم خیلی نقشار کرد الان فرصت بده برو بوزا یا بیار من کنم دیوانش دیان چی شد بیان مرده چی میگی؟ ای یافتو بوزا یافتی؟ ای مرده یافتو کاری بزنی چی؟ میگم که رادیو اعلان نمیکنه در رادیو محلی 3 بار اعلان کردم 3 بار یافت نشد محلی در این نوحیه بیدم آخی نوحیه؟ ها؟ میگی نوحیه برو مادر یکی مردک ها؟ خیلی مردک جون یا ربی شوگر تیار olmuş. تیار؟ خانزن گوش کن بعد دیگه همین خبر تمام شد خبر تمام شد اوکی نمایش که تمام شد تگمچه زیر کن که گپی زیادی افیر با نرواد من این اعلان نوارم تا اینا یا بزرگم شده یه خوب می اینا بعد خون بعدی وای او بعد این اعلان بزرگ خون گپ فهمیدی من اون سفری گذشته از رئیس دوبار آگاهی داد که گپای زیادتر هم رفته شده از ایرفی فهمیدم این سفر هر روز دست میکنه اینجا فهمیدم یا خودم خورمی نه استاد من تیارم من والا که تیار چی گفتم کلی امر همه اعلانا رو خوندم همه چه جا بجا کردم وقتی آخری نمایش شد همین تگمچه زیر میگم آواز زیادی نرواد خانزم من با انجام بودیم آخری نخونم هم دیگر خون آخران اعلان بوزه آخران خون فهمیدی خب خبر آیا دوام فیلمی حامیان اگر ترجمه شود در بازار و مغازه ها پیستالت پلاستماسی میمونده باشد یا نه؟ امروز بکوش چو میتوان کوش که آتش چو بلند شد جهان سوخت با کلاچکه ها در جویبارهای شهر مثل ماهی سلکنان میگردند آیا کارکنان خواجگی آنها را با چنگک میقپیده باشند یا نه؟ پسر بچه های کوچه جویبار بعد فروختن مد و فروختن کامپیوتر سر کردند آیا بچه های کوچه چشمه سار کامپیوترها را میخریده باشند یا نه؟ اینک اعلان مطلع هست که دروازه را زنجیر بند و همسایت را دوز نگیر و مقال بزرگ زیر کارد قصاب نرو که صاحبت را میجوید ساکن دهه قلوختپا شاغلی بوزی کبودی شاخچونگکی موی کبودش را گم کرده است کسی یابد کلانسال باشد توفه جامعه تاقی میان بند جوان باشد شیمو کستم و کرتا آیا دوز انصاف دارد یا بوز زیری کاردی قصاب میرود؟ میموری این بوز تمکن بندی آخی ناشیدی چون کجا شد زیر کردی تو بچه